बेखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानू तू दिसदा تونستی ببینیش؟ باهاش حرف زدی؟ یعنی چی؟ اونو دیدی ولی نتونستی باهاش حرف بزنی؟ اون ترسیده بود و من داداش. از چی ترسیدی دختر؟ من که همه چی حاضر کرده بودم بابا. بین اون همه آدم من چطور؟ آخه یعنی چی؟ من یه ملاقات دیگه ترتیب میدم. الو؟ بله جناب خلیفه. بله تونسته ببینتش اما حرف نزده. باشه جناب خلیفه درسته. باشه. اون اصلا نمیخواد شما کسی رو بکشی. اگه اون میخواست من تو رو میفرستادم بیای؟ خب تو رو فرستادم راضیش کنی. بازم نمیخواد. ما دیروز چه حرفی زدیم یادت رفته؟ واسه اینکه شما از بس بهم التماس کردی من واسه خلاص شدن دیگه چی میگفتم؟ شما یه ذره هم نگران نیستی که به خاطر شما خونوادم میتونن بکشنم؟ اگه شما داداش هارونو بکشی بازم نمیتونه از اون خونه بیاد بیرون. به همین دلیلم دیگه همونو ول کنین و هم منو. دیگه پشت بوم خونمونم نیاین وگرنه من جیغ میزنم و همه رو باخبر میکنم. بله جناب خلیفه. نه اون قبول نمیکنه. من دنبال یه راه دیگه میگردم. باشه. من بهت گفته بودم خلیفه که اون راضی نمیشه. اون داره هارون رو مقابل من قرار میده، پس چطور واسه قتلش راضی بشه؟ راست شیخ اگه عشق شما بخواد اونو از این وسط برداره پس بازم به قتل اون راضی نمیشه. آره خب پس چه نیازی بود که این حرفا رو بهش بزنی خلیفه ها؟ شیخ من نهایت تلاشمو کردم که با اشاره یه انگشت از سر راهتون برش دارم. شیخ به نظر من اگه از سر راه هم اونو برداریم بازم رفتن شما به اون مسیر عاقلانه نیست. چون اون دختر بالاخره میدونست که بلال خودمون چقدر در مورد کشتن هارون جدیه، اما الان مطمئن شده که هارون حتما کشته میشه. اون که در مقابل شما خلع اصلاح شده، اما الان اون اسلحه‌ای که از طریق من به دست بلال رسیده شاید بتونه مسیر رو براتون هموار کنه. کجا رفته بودی؟ بهتون گفتم که کجا میرم. گلی رفت حالا تو با بلال ول میچرخی؟ این چه حرفیه که میزنی مامان؟ من خودم رفتم خونه مهنگار که ببینم اونجا هستی یا نه، اما وقتی رفتم اونجا نه پسرش خونه بود و نه تو اونجا بودی. حرف بزن کجا رفته بودی؟ حرف بزن کجا رفته بودی باهاش ول بچرخی؟ این پسر همسایه بغلی که هست با چشمای خودش تو رو با اون دیده. حرف بزن بگو با اون چه سر و سری داری؟ نه خیر مامان همچین چیزی نیست. بگو با اون چه سر و سری داری؟ رابعه چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ گفتم بگو با اون چه سر و سری داری؟ آره باهاش رفته بودم. من باهاش رفته بودم خونه جناب شیخ تا گلسومو ببینم. که اینطور همین بهونه رو پیدا کردی؟ قسم میخورم مامان من دیدن گلی رفته بودم واسه همین باهاش بودم. چرا با اون رفتی؟ چون که ما اجازه نداریم تنها بریم بیرون، حتی اجازه نداریم که پشت تلفن باهاش حرف بزنیم. واسه همینم باهاش رفته بودم چون که جناب شیخ باهاش همکاری میکنه. اونم میخواد هارونو بکشه و گلیو از اون خونه شوم لعنتی بکشتش بیرون. تو رفته بودی که کارشو براش راحت کنی؟ نه خیر زنمو نه خیر زنمو، من فقط رفته بودم این قضیه رو فیصله بدم. ببین مینو، اگه گلی چیزیش بشه من به حسابت میرسم.
سنمو با اون کارایی که تو اون خونه باهاش میشه باور کنین فرار کردن از اونجا به نفشه. من الان به حسابت میرسم دختر، به بابات خبر میدم بیاد خفت کنه. نجاتش بدین سنمو، اون خودشو میکشه سنمو. با اون چیزایی که من شنیدم حتی منم دلم میخواد خودمو بکشم. میفهمی؟ کشتن که من میخوام تو رو بکشم سنمو، دختر. خواهش میکنم لطفاً اون تو هر شرایطی که هست به تو هیچ ربطی نداره. شما نمیدونین اون تو چه اینو شرایطیه. ساکت شو. یعنی میدونین که تو چه شرایطی؟ را به دهن دختر تو ببند. نگران نباش، دارم همین کارو میکنم. امروز برای همیشه دهن این دختر رو میبندم. نه سنمو، لطفاً از اون خونه بیارش بیرون. سنمو لطفاً، خواهش میکنم سنمو لطفاً. الو؟ سنمو التماس. بله منم. شما زود بیاین خونه. اونجا تمام من کار شلوغی رو اونجا نمیفهمم. میمیره. این دخترتون دیگه کنترلش از دست من خارجه. بیاین اینو آدمش کنین. این دیوونه شده. نه خیر، الان و همین لحظه باید بیاین خونه. نجاتش بدین، لطفاً نجاتش بدین. سنمو قبل از اینکه بابام بیاد و منو خفه کنه لطفاً بهش کمک کنید. سنمو اون اتفاقی که داره برای گلی میفته، اون اتفاقی که برای گلی افتاده همش کار جناب شیخه. شاید از اینجا اونو با هارون برده و حبسش کرده، اما برای خودش برده. سنمو برای خودش. سنمو خواهش میکنم نجاتش بدین. بهم خبر رسید که یکی اومده بوده ببینتت. حتی اینم میدونم که شما دوتا چه حرفی زدین. روی این صندلی که من نشستم جای عادی نیست که نفهمم دور و برم چه خبر و آدم پشت سرم چی کار دارن میکنن. از این جایگاه آدما که هیچ، حتی اجنه هم ازش پیروی میکنن. اون حرفایی که تو با خودت میزنی حتی اونام به هم میرسه. دارین نقشه میکشین که هارونو بکشی و با بلال فرار کنی. آره؟ گرفتن جون یه آدم به نظرت گناه نیست؟ بهتون دروغ گفته. نمیدونم آدم بوده یا جن، اما بهتون اشتباه رسونده. مینو اومده بود پیشم و پیغام بلال رو آورده بود، اما من پیشنهادش رو رد کردم. چرا خودتو هلاک میکنی؟ یه بدبختی جونش از دست بده و تو هم به هیچی نرسی. خب بهتر نیست همه چی همینجوری پیش بره گسون؟ من حتی چنین فکری هم نمیتونم بکنم. من با هارون فقط یه نسبت ندارم. دارم همینو بهت میفهمونم. با اون همه نسبتاتو حفظ کن. فقط یه نسبتو فراموش کن. شما خودتونم همون نسبت رو درست کردین. این نسبت میتونه از بین بره، اما نمیتونه فراموش شه. پس که اینطور هر طوری که خودت دوست داری پیش بری همون طوری پیش برو. من مانع کار کسی نمیشم.
من راست میگم صنمو، قسم میخورم که راست میگم. به قهر خدا گرفتار میشی دختر، توی آتیش جهنم میسوزی. گلی خودش این حرفا رو بهم گفته صنمو. شیخ بهش گفته که اون با هارون عقد نکرده چون هیچ کدومشون رضایت نداشتن. اون این کارو کرده که از این خونه بیارتش بیرون. صنمو باور کنید. خفه شو دیگه دختر، اگه یک کلمه دیگه حرف بزنی زبونت قطع میشه. زبونتو از دست میدی دختر یه احمق. گلیا هم همینطوری کتک میزدن صنمو. حرف اونم کسی باور نکرده. هارون که برده شیخه، برای اون هر کار خوب و بد شیخ مقدسه. باهاش خانومم نمیتونه حرف بزنه. چطور حرف بزنه صنمو؟ اون چطور بهش بگه با خواهر بیچاره و مظلوم شوهرش داره چه کارایی میکنه؟ همون شاله که هاش خانم سرش انداخته از سرش خفه شو. اگه یک کلمه دیگه از دهنت درآد استغفرالله. خدایا خودت ببخشش، خدایا خودت رحم کن. خدایا این هر چی میگه فقط خودش رو تنبیه کن. شوهرم و پسرم از شر بلاها حفظ کن. اون سوء استفاده ما رو از شر خودشو پشت سر هارون قایم میکنه. هارونم که مثل شماها بهش عقیده محکم داره با دستای خودش اونو پیش پای شیخ میندازه. کمکش کنید صنمو، خواهش میکنم کمکش کنید. زنده داشت، شما چرا هیچ حرفی نمیزنین؟ چرا سکوت کردین و حرفای اینو میشنوین؟ من که در قلبم میاد تو دهنم و نگران پسرمم. شما هم یه ذره نگران میرو نیستین؟ این داره به بزرگای توهین میکنه که قهر و غضبشون تنها اینو نمیگیره، بلکه ما هم باید تاوان خیلی بزرگی رو پس بدیم. زنده داشت چی شده؟ دخترتون داره آسمون رو به زمین میاره، میخواد همه ما رو روسیه و بی‌آبرو کنه. چی شده مینو؟ بگو دیگه، جرأت داری جلوی باباتم بگو. همه اون مزخرفاتی که الان داشتی میگفتی و تکرار کن. بگو دیگه. به من بگو دخترم چی شده؟ بابا گردنمو بزنید، همین الان منو بکشید. تو به هم بگو موضوع چیه؟ از این عزیز دردونتون بپرسین. یالا بگو. من که نمیتونم با زدن اون حرفا خودم رو گناهکار کنم. توبه. زنده داشت، شما به هم بگید چی شده؟ مینو یه خواب دیده. رابعه ترسیده. چیز خاصی نیست. من حواسم بهش هست. تو برو سر کارت. زنده داشت. یه ذره صبر تو وجودت نیست؟ فوری از کاه کوه میسازی. اصلا میدونی الان مغازه چقدر شلوغه؟ واسه موضوعات کوچیک منو صدا نزن. زنده داشت، اگه این دختر یک کلمه دیگه هم گفت پس گناهش کردن خودتونه. مینو از این به بعد از دهنت حرفی بیرون نیاد. این حرفا رو همینجا دفنش کن. چی دارین میگین؟ اون پسر شب و روز همش دنبالشه. همین که یه فرصتی گیرش بیاد کارشو تمام میکنه. و تو این مسئله اطراف ما آدمایی هستن که دارن کمکش میکنن. کدوم آدم؟ ممکنه که چرا اینجوری نگاه میکنی؟ من بلالو میفرستم که هارونو به قتل برسونه. من دارم مثال میزنم خانم. ممکنه خود گلسوم باشه. نه خیر، اون نمیتونه همچین کاری کنه. اون که میخواد این ازدواجش رو پیش ببره. گلسوم گفت و شما باور کردین؟ آره؟ عجب. من مطمئنم اون داره همین کارو میکنه. نه خیر. دور و اطرافمون آدمایی هستن که با بلال در ارتباطن. یعنی ما اینقدر ضعیف شدیم که یه بچه حمله کرده و ما اینطوری موندیم؟ جلوی بچه ها بزرگا همیشه ضعیفن خانم. اگه اونا بزنن یا کتک بخورن بازم بزرگا بدن. به هر حال شما نیاز نیست اصلا نگران باشین. من میخوام که شما برید خونه یه نزدیک زیارتگاهمون. اون خونه برای همتون امنه. اون که درسته، اما من چرا برم؟ این پیوند رو باید محکم‌تر کنیم. و شما میخواین که این دوتا رو
به همدیگه نزدیک کنیم. دنبال این میگشتی؟ مامان بدنش به من. باهاش چی کار میکنی؟ مامان بدش به من. دارم ازت میپرسم باهاش چی کار میکنی؟ میخوای تهدید کنی؟ انتقام تو بگیری؟ آدم بکشی چی کار من میکنی؟ هر کاری بخوام میکنم، بدش به من. منم هر کاری بخوام میکنم. مامان بدش به من. یه گلوله برای من، بقیهش مال تو. بعدش هر کاری دلت خواست باهاش بکن. همه چی آماده است گلسوم؟ بله حاج خانم آماده است. هر چیزی که شما گفتین رو برداشتم. معذرت میخوام، همه چی خیلی یهویی شد. راستش 1 ساعت پیش خواهر بزرگم تماس گرفت و به هم گفت فوراً بیا اینجا. منم فکر کردم تو رو با خودم ببرم. تنها اینجا بمونی چی کار؟ در ضمن اصلا نگران نباش، هرچی لازم داشتی اونجا پیدا میشه. تو برو توی ماشین بشین، منم الان میام. چشم حاج خانم. این وسایل رو بذار تو ماشین. بالاخره دارید میرید؟ خوش باشی. تو هم زود بیا حاج آقا. بدون تو زمان دیر میگذره. و اگه نیومدی پس من دوباره برمیگردم. من هیچ وقت تنها تو این خونه نبودم. ببینم چند روز میتونم اینجا دوام بیارم. بریم گلسوم. هارون ما چرا اومدیم اینجا؟ حاج خانم، جناب شیخ یه کاری گفتن انجام بدم. یه سری وسایل باید بردارم، همین. خب اول این کارو میکردی، حالا ما رو توی کوچه و بازار میگردونی و وقتمون رو هدر میدی؟ نه خیر، راستش جناب شیخ یه هویی دستور دادن، واسه همین اومدم. اما الان فوری انجامش میدم. باشه برو زود برگرد، داره دیرمون میشه. بله من فوری میرم و فوری برمیگردم. گلی بریم، اومدم ببرمت. گلی با من بیا. بلال دستمون بلال داری بیا. چی کار میکنی؟ گلی به چی فکر میکنی؟ الان وقت فکر کردن نیست. بلال. با هم بیا. بلال حاج خانم هیچ کس نمیتونه بین من و گلی قرار بگیره، واسه همین با خودم میبرمش. بیا زود باش گفتم. من دستور هیچ کس رو قبول نمیکنم. اینو با خودم میبرم. بیا ببینم زود باش. دستور بیا. تو زبون آدم ایزاد حالیت نیست، نه؟ بیا اینجا ببینم. ولم کن. من ولت نمی کنم. ولم کنی، تو من اینو زبون زنده آدم ایزاد نمی‌ذارمش. حالیت نمیشه. ولم کنی، میخوام این طرفو بکشم. برو گم شو عوضی. ولم کنین. شما نگران نباشین شیخ. من قول میدم که به حاج خانم هیچ آسیبی نرسه. افراد من اونجا قائم شدن. همین که اون به هارون شلیک کنه فوراً اونو گیرش میندازن. نوربانو خانم خیلی دل نازکه. اون حتی آزارش به یه مورچه هم نمیرسه. خب تصمیم دست شماست شیخ، که شما به فکر دل خودتون باشین یا دل ایشون.
بفرمایین بخورین. توش زردچوبم ریختم. واسه زخمتون خیلی خوبه. توش یه ذره زهر بنداز. من با اون درمان میشم. نه شما تقصیری ندارین. منم که باید زهر بخورم. این اتفاقا همش به خاطر من میفته. این که چیزی نیست. یه زخم کوچیکه. توی 3-4 روز خوب میشه. ولی اون توهینی که به حاج خانم شده بعد از اون ما حق نداریم که حتی زنده بمونیم. توهین به حاج خانومو نه شما کردین نه من کردم، بلکه آدمای خودش این کارو کردن. اونا به بلال این جرأتو دادن، وگرنه اونقدر جرأت نداشت که بخواد در ماشین شیخو باز کنه و اینجوری کنه، بخواد به حاج خانم توهین و بی احترامی کنه. آره راست میگی. مون اونقدر هم جرأت نداری. اگه این خواهر حاج خانم باش همکاری نکنه. براتون واقعا متاسفم. شما به خاطر محبتتون به اون دختر خودتون رو بی‌آبرو کردین؟ حبیب الله، من یه زن ضعیف نیستم که به خاطر فراری دادن کسی همچین کاری کنم. اگه من بخوام توی این خونه درای خیلی زیادی وجود داره. اون میتونه راحت فرار کنه. یه نمایش مسخره دیگه برپا شد. فقط من و شما میدونستیم که اون دختر رو کی و کجا دارید میبرید. تو چطور میتونی همچین فکری در مورد من بکنی که همچین کاری کنم؟ پس چی فکر کنم خانم؟ اون پسر از کجا همچین جرأتی به دست آورد؟ به جون پسرم قسم کافیه میخورم. خانم، کافیه. محض رضای خدا اسم بچه منو با اون دخترای معمولی یکی نکنید. پس من چطوری بهت توضیح بدم؟ پس کی میتونه باشه خانم؟ کی با اون پسر در ارتباطه؟ به هم بگین. چندین ساعت قبل من و شما اون برنامه رو ریختیم و تو این زمان به اون پسر این خبر رسید و اون اونجا سر رسید. به این معناست که یکی به اون خبرای اینجا رو میرسونه. به من اینجوری نگاه نکن حبیب الله. از این نگاهات خوشم نمیاد. بالاخره من دختر یه شخصیتی بزرگم. من برای احترام آبروی شما نگرانم. امروز با پلیسا حرف زدم و این ماجرا رو حل فصل کردم و دهن صحافیانو مجبور شدم ببندم. پس حلش کن. از اینجا بیرونش کن و بفرست خونه خودش. شما یه چیزی رو فراموش کردین خانم. شما چادرتون رو سرش انداختین. من نمیخوام که اون چادرتون رو به اون کوچه ها بکشونه. پس خودت ببرش حبیب الله. به خونه نزدیک زیارتگاه منتقلش من کن. این خونه رو هم میتونم براش مثل خونه زیارتگاه درست کنم اگه شما اجازه بدین. فقط یک کار میتونیم بکنیم. شما دیگه هیچ وقت بهش کمک نکنین. خودم شخصا بقیه درا رو به روش میبندم.
بله بفرمایی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. واسه احوال پرسی از بلال اومدم. بلال خوبه. من با چشمایی خودم میخوام ببینمش. من اجازه نمیدم کسی اونو ببینه. که اینطور باشه، هر جور خودتون صلاح میدونید. من میرم. راستی فردا یه سری آدما میان و اونا به اجازه شما نیاز ندارن، مستقیم میان تو. فعلا با اجازه. شما دارین تهدیدم میکنی؟ نه خیر نه خیر، توبه توبه. دارم شما رو از واقعیت آگاه میکنم. اون کار زشتی که شازده پسرتون کرده، اگه خدایی نکرده به گوش بزرگاشون برسه، برای توهین به حاج خانم تاوان بزرگی رو باید پرداخت کنین. آخه شما از جون پسر من چی میخواین؟ ما میخوایم اون رو منبرمون بشونیم، منبر زیارتگاهمون. ببینین خانم محترم، منم اومدم همینو بپرسم که اون از جون ما چی میخواد. ببین اون دیوونه هست، نادونه، نفهمه. ما هم میدونیم که اون نادونه، واسه همین بخشیدیمش. وگرنه کاری که اون کرده، شما میتونین حدس بزنین چه تنبیهی میتونسته داشته باشه، نه؟ ببینین خانم محترم، ما شما رو از دادگاه و کلانتری دور نگهتون داشتیم. بپرسین چرا؟ واسه این که شما هم مرید ما هستین. ببینین بلالو یه نفر داره تحریک میکنه، اون به گفته کسی داره این کارا رو میکنه. وگرنه اون انقدر شجاع نیست. من مادرشم، اونو خیلی خوب میشناسم. منم همین فکر رو میکنم. واسه همینم اومدم بهش بفهمونم که پسرم دیگه نبینم همچین کاری کنی. حالا این قفل در رو باز کنین. خب ببینم حالت چطوره؟ خوبم جناب خلیفه. کجاهات زخمی شده؟ از ظاهرش پیداست. خودتون میتونین ببینین دیگه. بله. اگه شما لطف کنین نوشیدنی چیزی برامون بیارین، تا اون موقع منم باهاش حرف میزنم. چی براتون بیارم؟ فرقی نمیکنه، مثلا یه لیوان چایی. تو این وسیله رو گرفته بودی که اون مار بزرگ رو باهاش شکار کنی. مامانم اسلحه رو گرفته بود، خود چی کار میکردم؟ باید اول کار هارون رو تمومش میکردی. چه نیازی بود مستقیم دست دختره رو بگیری؟ نتونستم تحمل کنم. پس همینطور گریه کن. جناب خلیفه اینجوری نگین لطفاً. بیلو، بیرون کردن اون دختر از توی خونه برای من مثل یه بشکن میمونه. اون وقت تو میای باهاش چی کار میکنی؟ پسر جان، گلسوم الان زن هارونه. وقتی هارونو از این دنیا بفرستی بره، اون دختر میتونه آزاد بشه. بعدش تو هم برو با اون عقد کن. خودم خطبه عقدتون رو میخونم. خودت برای خودت تنبیه انتخاب کن. آخه من با چی کار کنم؟ واسه بی حرمتی به همسرم چه جریمه ای ازت بگیرم؟ 7 نسلت هم نمیتونه این جریمه رو هیچ وقت جبران کنه. اگر که جای تو کسی دیگه می بود، زنده خاکش میکردم، چون جرم خیلی بزرگیه. اما چی کار کنم؟ من خیلی دوست دارم.
خب تا کی اینطوری تحمل کنم؟ تو که منو جلوی خودم خیلی تأخیر کردی. من به اون بالا سری قسم میخورم که با اون هیچ رابطه ای ندارم و منم هر کاری کردم خودم کردم. اگه میخواستم برم حتما باهاش میرفتم. تو چطور تونستی بری؟ تو هنوز همسر هارونی و تا وقتی اون زنده است تو نمیتونی همسر کس دیگه بشی. آخه گناهکار میشی. واسه همین تو خواستی یه گناه کوچولو انجام بدی، هارونو به قتل برسونی و بعدش به صورت شرعی و قانونی با بلال عقد کنی. جلوی خدا رو سفید میشی و میمونه موضوع قتل. خب اونم گردن بلال میافته دیگه، مگه نه؟ ها؟ باشه، اگه تو اینطوری میخوای خب همین درسته. اگه آزادیت وابسته به کشتن هارونه پس بدون که بلالم نمیتونه زنده بمونه. اینجوری من از شر هر دوتاشون راحت میشم. فکر کن که میخوای با کشتن هر دوتاشون به عقد من در بیای یا با زنده بودن اونا؟ الو؟ الو خاله، من گلسومم. بله بگو گلسوم. خاله جون، من باید با بلال حرف بزنم. دیگه میخوای چه حرفی بزنی؟ خاله من مغز ندارم، باید باش حرف بزنم، خیلی مهمه. اون تو شرایطی نیست که بتونه باهات حرف بزنه. خاله جون لطفاً. جلوی خودت کتک خورده. خاله فقط یه بار. تو چی میخوای گلسوم؟ میخوای اونا پسر منو بکشن؟ نه، میخوام اونو زنده نگهش دارم. واسه همین میخوام باهاش حرف بزنم، میخوام حالیش کنم. گلسوم تو با من حرف بزن. اون در حال حاضر هیچی رو نمیتونه بفهمه. با کی داری حرف میزنی؟
با خاله حرف میزنم. بده من گوشیمو بده من. میخوام باشون حرف بزنم. دارم میگم گوشیمو بده بهم. نه میخوام باشون حرف بزنم. میگم گوشیمو بده. بی شرم بی حیا، درو باز کن. بهت میگم درو باز کن وگرنه این درو میشکنم. درو باز کن گلسوم. درو باز کن گلسوم وگرنه میکشمت. شنیدی چی گفتم؟ خواهش میکنم به بلال بگید که داره اشتباه میکنه. اینا میخوان هارون به دست اون کشته بشه. بهش بگین با انجام این کار هیچی بهش نمیرسه، فقط خودش نابود میشه. جناب شیخ داره این کارا رو میکنه. خانم میخواد من از عقد هارون بیام بیرون و با خودش عقد کنم، ولی من باش مخالفت کردم. حالا میخواد هارون رو بکشه و منو پیش خودش نگه داره. مهرنگار چطوری؟ من خوبم. تو از خودت بگو. خدا رو شکر الحمدلله من کاملا خوبم. تو بگو پسرت چطوره؟ شنیدم با مردم جنگ و دعوا را میندازه. بیلو خوبه. براش زن بگیر ازدواج کنه، سر عقل میاد. طاهره یه سری مسائل هست که با ازدواجم حل نمیشه. پس چی کار میکنه؟ میخواد مردمو بکشه، سرشونو ببره، چی کار میکنه؟ تو بیلو رو ول کن. من که اونو یه کاریش میکنم. خبرداری چه اتفاقایی داره برای گلسوم میفته؟ چه اتفاقی داره براش میفته؟ خدا رو شکر خونی خودشه، کاملا صحیح و سالمه. خدا رو شکر. همین دیروز حاج خانم با هم تماس گرفت که گلسوم بهش گفته دوست داره اونم بچه دار بشه. گلسوم خودش هم پشت گوشی باهات حرف زد؟ نه همین چند روز پیش خونش بودم و دیدمش. آها که اینطور. پس تو بودی گذاشتی با بلال حرف بزنه. آها تو اومدی درد پسرتو به هم بگی؟ نه خیر طاهره. همین چند لحظه پیش من با اون تلفنی حرف زدم. تلفنی با تو حرف زد؟ برای حرف نزدن با ما که دنبال بهونه است. تو دستشویی در رو قفل کرد و با هم حرف میزد، اونم با گوشی هارون. و اونطور که هارون داشت در رو محکم میزد، الان فکر کنم داره به بدترین شکل دختر تو رو کتک میزنه. تو که این کارا رو توی خونه هم نکرده بودی بدبخت. این اتفاقی که برات افتاده همش به خاطر کارهای خودته. آره، من به جای برده بودن تنبیه رو قبول کردم. این تنبیه نیست، تحقیره. حقارت تو برده بودنه، نه توی مخالفت کردن. تو به این رتبه و مقام میگی حقارت که به خاطرش مردم سالها پیش شیخ التماس میکنن؟ من مقاممو از بالا سری میخوام که جلوی اون حتی شیخ شما هم تعظیم میکنه. کاش नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.